کی باعث قطعی یا محدود کردن اینترنت میشه؟ اینترنت ایران به شکل انحصاری دست شرکت ارتباطات زیرساخته. یعنی این شرکتی که داره اینترنت رو از اپراتورهای اصلی خارجی میخره، وارد ایران میکنه و به دست اپراتورهای ثابت، خانگی و اپراتورهای موبایل میرسونه. اپراتورهای اینترنت دو نوع مشتری دارن. یا اینترنت رو به دیتا سنترها و از طریق اون به کسب و کارهای بزرگ و کوچیک میدن، یا اینترنت رو در اختیار مردم میذارن. مردم عادی برای اتصال به اینترنت یا با موبایل به همراه اول ایرانسل و رایتل وصلن، یا اینکه با اینترنت خونگی به شرکت‌هایی مثل مخابرات، شاتل، آسیاتک و افرانت وصل میشن که همه این اپراتورها اینترنتشون رو از شرکت زیرساخت خریدن. کسب و کارها و ارائه دهنده های زیرساخت ابری هم اینترنتشون رو از دیتا سنترها میگیرن و خودشون مصرف کننده اینترنت به حساب میان. برای مثال کسب و کارهای ابری مثل ابر آروان، پارسبک، ایران سرور، ابرزس و کسب و کارهای دیگه مثل آپارات، فیلیمو، تپسی، اسنپ، تاقچه، آچاره، علی بابا، جاباما و در کل همه کسب و کارهای آنلاین اینترنتشون رو از این اپراتورها میگیرن و نمیتونن توی قطع، وصل و فیلترینگ اینترنت نقش داشته باشن. چجوری موقع اعتراضات بعضی از شهرها به اینترنت دسترسی دارن و بعضیا ندارن؟ حکومت به شکل انحصاری اینترنت رو در اختیار خودش نگه داشته و اون رو به اپراتورهای ثابت یا همراه میده. به همین دلیل به راحتی میتونه اینترنت رو خودش مدیریت کنه. کلش رو در ایران قطع یا وصل کنه، بخشی از شهرها یا استانها رو قطع یا وصل کنه، بعضی از سایت ها رو فیلتر کنه یا نکنه، بعضی از سایت ها رو کند کنه، بعضی از سایت ها رو آزاد بگذاره، سختگیری روی VPN رو زیاد کنه یا کم کنه. حتی از این دقیق تر میتونن به ایرانسل و همراه اول بگن که BTS های موبایل فقط یک خیابان خاص رو قطع یا محدود کنن. فیلترینگ اینترنت رو کی انجام میده؟ کمیته فیلترینگ زیر نظر دادستانی کل کشور، شورای عالی امنیت و فضای مجازی و سایر نهادهای امنیتی تصمیم میگیرن. وزارت ارتباطات یا نظارت و کنترل وزارت اطلاعات وظیفه داره این تصمیم‌ها را اجرایی کنه. در نتیجه به تعداد زیادی باکس فیلترینگ نیاز داره. برای همین شرکت‌های سهام‌پرداز، دوران، امن افزار، زعیم، یافتار و پارس قشم این تجهیزات رو تولید می‌کنن. شرکت زیرساخت برخی از این باکس ها رو داخل شبکه اپراتورهای همراه مثل ایرانسل و همراه اول و پیش از اون که اینترنت به دست کاربر برسه قرار میده و بخش دیگه‌اش رو داخل شبکه خودش میذاره. پس تمام مراحل فیلترینگ و محدودسازی داخل ایران و با کنترل و اجرای کامل دولت و نهادهای حاکمیتی انجام میشه. نه تنها دولت هر موقع که بخواد میتونه اینترنت رو قطع کنه، بلکه هر موقع که بخواد میتونه گزینش اینترنت رو قطع، فیلتر یا محدود کنه، بدون اینکه براش مهم باشه سرویس‌های حیاتی در داخل کشور هستن یا در خارج از کشور. در درگاه‌های اینترنت ورودی کشورها، روترها و فایروال‌هایی وجود دارن که مشخص میکنن چه ترافیکی از کجا رد بشه و چه ترافیکی رد نشه. اگه ساده‌تر بخوایم بگیم، درگاه اینترنت ایران قابل تنظیم و کنترله. همین الان فیلترینگ در ایران به کمک مفهومی به اسم لیست سیاه و لیست سفید قابل تنظیمه. یعنی حاکمیت میتونه تعیین کنه همه راه‌های اینترنت باز باشه، ولی بعضی از سایت‌ها و اپلیکیشن‌ها مثل فیسبوک، تلگرام، اینستاگرام، توییتر، لینکدین، گوگل پلی و صدها سایت دیگه توی ایران در دسترس نباشن و توی لیست سیاه قرار بگیرن. فرض کنید دولت تصمیم میگیره اینترنت رو قطع کنه، اما نمیخواد اسنپ قطع بشه. بدون اینکه هیچ تفاوتی داشته باشه سرورهای این سایت داخل ایران میزبانی میشه یا خارج از ایران. دولت میتونه به راحتی کل اینترنت رو قطع کنه، اما اجازه بده که اسنپ وصل باشه. این کار برای دولت خیلی ارزان‌تر و آسان‌تر از تشویق کسب و کارها به میزبانی داخلیه. البته این رو هم در نظر بگیرید، حکومت نشون داده هر زمان که بخواد میتونه کل اینترنت رو مثل آبان 98 یا بخشی از اینترنت ایران رو در برخی از شهرها مثل اعتراضات خوزستان، سیستان و بلوچستان و مهاباد قطع یا ایران اکسس کنه، بدون اینکه هزینه‌های این کار براش اهمیتی داشته باشه. یا اینستاگرام رو فیلتر کنه بدون اینکه در نظر بگیره صدها هزار کسب و کار آنلاین قرار از بین برن.